بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خداوند بر محمد و آل محمد. شاگردان عزیز سلام، امیدوارم از صحت کامل برخوردار باشین. استاد رضایی هستم، به ادامه درس مضمون بیولوژی سنف 11 در خدمت شما قرار دارم. شاگردان عزیز، قسمی که شما در جریان هستید و روز قبلی هم براتون گفته بودم، عنوان را که امروز ما و شما میخوانیم در رابطه با فصل جدید یعنی تنفس حجروی میباشه. قبل از اینکه درس جدید ما و شما آغاز بکنیم، یک بار کارخانگی را بررسی میکنیم که آیا همگی تان تانستین کارخانگی را حل بکنین یا نه. ما برای تحکیم بیشتر یک بار سوالات کارخانگی روز قبلی را برایتان مرور میکنم و کسانی که نتونستن کدام جایش مشکل داشتن اینا میتونن که حل بکنن. خب شاگرد عزیز، کارخانگی درس گذشته ما و شما در رابطه با سوالات فصل چهارم بود. ببینید شاگرد عزیز، شما کتابای خود پیشتان باز بکنین، این صفحه 58 کتاب سوالات فصل چهارم است. ما هر کدومش به شکل شماره وار میخونم، جوابش میگم، با شما حل بکنین. درست است؟ خب ببین شاگرد عزیز، سوال اولی تشریحی، دیگرایش تقریبا روزی پیش ما شما با هم حل کردیم. بیشتر روی سوالات تشریحی فعلا بحث میکنیم. سوال اول، عملی ترکیب زیر را به صورت مختصر تشریح کنید. عملی ترکیب زیر یا فوتوسنتز گفتیم، از کلمه یونانی گرفته شده به معنای ترکیب از نور، یعنی عملیایی که از انرژی نوری، انرژی کیمیایی ساخته میشه به نام عملی ترکیب زیر یاد میشه، که عملی ترکیب زیر در نباتات صورت میگیره و همچنان در الجی ها، به خاطر چی؟ به خاطر که اونها کلروفیل دارن. درست است؟ سوال دوم چی است؟ عواملی که بالای ترکیب زیر تاثیر دارند واضح سازید. یادتان باشه، ببینید اینجا دو تا نکته است، یک عواملی که مربوطه به ترکیب زیر است، یک عواملی که بالای ترکیب زیر تاثیر دارند، تاثیرگذار هستند. عوامل تاثیرگذار بالای ترکیب زیر چی بود؟ درجه حرارت بود. درجه حرارت سیاه، ببینید چگونه درجه حرارت ما شما گفتیم در 15 الی 30 درجه سانتیگراد بسیار مناسب است برای ترکیبی زیایی، در 35 درجه سانتیگراد ضعیف میشه، در 45 درجه سانتیگراد بخی چکار میشه؟ متوقف میشه. صحیح شد؟ و همچنان گفتم استثناءات وجود داشت. استثناءات چه رقم وجود داشت؟ بعضی نباتات بسیار در مناطق سردسر زندگی میکنن، مثلا نباتات در قطبهای شمال و جنوب زندگی میکنن، اینا میتونن در از 0 الی 10 درجه سانتیگراد هم چیکار بکنن؟ عملی فتوسنتز انجام بدن. و همچنان استثناءات در هوای گرم وجود داره، نباتات که در دشت های بسیار خشک و در دشت های سوزان زندگی میکنن، اینها هم استثناء هستن که حتی میتونن در 50 درجه سانتیگراد عملی ترکیب زیر چیکار بکنن؟ ادامه بدن. صحیح شد؟ سوال سوم، ساختمان کلروپلاست را تشریح کنید. کلروپلاست ما گفتیم که چون در کلروپلاست کلروفیل ها وجود داره، بنابراین قسمت سبز رنگی نبات است. اینال شاگرده از ببینید ساختمان چه رقم ساختمان داره. کلروپلاست به صورت عموم از دو غشا چی شده؟ ترکیب شده. از دو غشا ترکیب شده. صحیح است؟ در داخل کلروپلاست دو تا ساختمان، یکی به نام گرانا وجود داشت و دیگه به نام استروما وجود داشت. یک گرانا به این شکل، صحیح شد، دانه هایی است که در داخل کلروپلاست وجود داره و همچنان مایعات داخل مخالقه های کلروپلاست پر کرده. و دیگه ببینید در گرانا ساختمان های دیگه یا دانه های بسیار خرد دیگه به نام تیلاکوئید وجود داشت. به نام چی؟ تیلاکوئید. به نام تیلاکوئید وجود داشت که تیلاکوئید وظیفه چی بود؟ ذخیره انرژی. ذخیره انرژی. درست است؟ این در رابطه با ساختمان کلروپلاست. صحیح شد شاگرد عزیز؟ خب قسمی که روز قبلی هم براتون گفته بودم دیگه، نال موضوع مشخص شد. فصل پنجم امروز ما شما میخوانیم. در فصل پنجم ما شما روی عملیه تنفس حجروی بحث میکنیم. اینی صفحه ببینید، یک مقبول آهوگک است. ببین آهو رو میبینید بسیار مقبول چی خورده؟ برگ نبات خورده. سه استک باز روزی بحث میکنیم که چرا ای رو آورده. ببین یک آهوی فوق العاده مقبول که سرش بالا کرده و از برگ نبات استفاده کرده. پس درس امروز ما شما در صفحه 59، صفحه چند؟ صفحه 59 می باشه و عنوان درس ما شما سیلولر ریسپای روشن. سیلولر
respiration. Cellular respiration یا تنفس حجروی. این دیگه قسمتش نوشته میکنم. یا تنفس حجروی. درست است؟ خب. شاگردای عزیز اینا رو ببینین. آهو رو وقتی که در اینجا عکسش آورده به خاطر چی است؟ ببی؟ آهو است نه؟ از برگ نبات استفاده کرده. اینال درست است که انرژی نوری توسط نباتات به انرژی کیمیایی تبدیل میشه. وقتی که حیوانات از نباتات استفاده میکنه به صورت مستقیم نمیتونه که از انرژی اینا استفاده کنه، بلکه عملیه سیلولر ریسپایریشن یا تنفس حجروی باید در بدن اینا صورت بگیره تا انرژی ساخته شوه و بتونه از این انرژی به حیث فعالیت ها برای فعالیت های روزمره ازش استفاده کنه. درست است؟ خب ببینید شاگردای عزیز، چی در حجرات حیوانی و چی در حجرات نباتی؟ تاجه تنفس حجروی ببینید اینجا تنفس حجروی در حجرات حیوانی و نباتی در هر دو صورت میگیره. در هر دو صورت میگیره. صحیح شد؟ اما یک فرقی که بین تنفس وجود دارد اینا، تنفس ذریعه شش است. حیوانات ذریعه شش تنفس میکنه و اکسیژن میگیره، اما نباتات دیگه شش نداره که توسط از تنفس بکنه، بلکه اینا عملی فتوسنتز انجام میتن. درست است؟ اما حیوانات برعکس عملی فتوسنتز انجام داده نمیتونه. پس تنفس حجروی هم در حجرات حیوانی و هم در حجرات نباتی چی است؟ وجود داره. صحیح شد؟ خب ببینین تنفس حجروی خودش از سیلولر ریسپایریشن به دو دسته تقسیم شده. یک هوازی، دو غیر هوازی. هوازی و غیر هوازی. هوازی یعنی چی؟ غیر هوازی یعنی چی؟ یعنی تنفس حجروی که در موجودات اکسیژن صورت میگیره. پس این رو میگه چی؟ هوازی. پس این رو میگیم چی؟ در موجودات اکسیژن. صحیح شد؟ غیر هوازی بدون اکسیژن. بدون اکسیژن. صحیح شد؟ خب روی تنفس هوازی بحث میکنیم. صحیح شد؟ خب شما مشاهده بکنین سه تا سوال اینجا آورده، این سوالات باید حل شود در این فصل. خب دقت بکنین اینه دیگه اینجا تنفس هوازی چیست؟ ما شما تعریف کردیم، گفتیم تنفس هوازی اون نوع تنفس حجروی است که در موجودیت اکسیژن صورت میگیره. این سوالتان انشاءالله حل شده باشه. سوال دوم، اکسیژن در عملیه تنفس چی رول دارد؟ روی این سوال بحث میکنیم. آیا بدون اکسیژن سوختن مواد عضوی امکان دارد؟ صحیح شد؟ خب روی این سوال ما اینجا بحث میکنیم. یک سوالش بحث شده، دو تا سوال دیگر ما شما رویش بحث میکنیم. خب گفته که اکسیژن در تنفس هوازی چی رول داره و آیا بدون اکسیژن مواد عضوی میسوزه یا نمیسوزه. انشاءالله حل میشه. خب ببینید تنفس هوازی گفتیم از جمله اون نوع تنفس حجروی است که در موجودات اکسیژن صورت میگیره. صحیح؟ به صورت عموم خود تنفس حجروی رو میگیم از جمله تنفس هوازی است. یک تعریف میکنیم در قدم اول. این دیگه قسمت تعریف. تعریف چی؟ تعریف سیلولر ریسپایریشن یا تنفسی حجروی. میگیم عملیه ای که حجرات موجودات زنده از موادهای غذایی انرژی را میسازد، انرژی یا این ATP را میسازد به نام سیلولر ریسپایریشن یا تنفسی حجروی یاد میشه. صحیح شد؟ عملیه ای که حجرات موجودات زنده از موادهای غذایی انرژی یعنی ATP را میسازد به نام چی یاد میشه؟ به نام سیلولر ریسپایریشن یا تنفسی حجروی یاد میشه. صحیح شد؟ خود تنفس حجروی، تنفس حجروی تای سه مرحله انجام میشه. تنفس حجروی تای چند مرحله؟ تای سه مرحله.
پس اینجا ما میگیم که مراحل تنفس حجروی. مراحل تنفس حجروی، مرحله اول به نام مرحله گلایکولیز یاد میشه. چی؟ گلایکولیز. صحیح شد. مرحله دوم به نام کرپس سایکل یا دوران کرپس. کرپس سایکل یا دوران کرپس. مرحله سوم به نام زنجیره انتقال الکترون ها یا اینکه الکترون ترانسپورت چین. صحیح شد. گلایکولیز در زیرش من اشتا میکنم، گلایکولیز دوران کرپس یا چرخه کرپس برش میگه و همچنان زنجیر انتقال الکترون ها. صحیح شد. خب امروز ما شما روی عمل گلایکولیز بحث میکنیم، دوران کرپس انشالله در روز بعدی میخوانیم. پس ما شما روی عمل گلایکولیز بحث میکنیم، قسمت پاک میکنم بخاطر که موضوعات مربوط به عمل گلایکولیز در قسمت داشته میکنیم. خب ببینید شاگردای عزیز، خود گلایکولیز در عدم موجودیت اکسیژن صورت میگیره، صورت میگیره در سایتوپلازم، صورت میگیره صحیح شد، و همچنان در این عملیه قندها به پایرویک اسید تبدیل میشه. به چی؟ به پایرویک اسید. خب ببینید، اگر ما و شما یک حجره را مد نظر بگیریم، متوجه بشین در این قسمت یک حجره است. در داخل حجره هسته موقع داره و همچنان ارگانل های حجره. صحیح شد. ارگانل های حجره فکر می وجود داره. این هسته است، این میتوکندریا است و به صورت عموم این کل از فضا، یعنی فاصله بین غشای هستوی و غشای حجروی را به نام سایتوپلازم یاد میکنه. درست است. خب شاگرد عزیز ببینین، عملی گلایکولیز در عدم موجود اکسیژن در سایتوپلازم، در عدم موجودیتی اکسیژن در سایتوپلازم صورت میگیره. از او خاطر این مرحله را به نام مرحله تاریک هم میگه. به نام چی؟ مرحله تاریک هم در بعض جاها برش یاد کرده. صحیح شد. تحت عملیه گلایکولیز قندها به پایرویک اسید چیکار میشه؟ تبدیل میشه. شما ببینید گلوکوز دیگه چی میشه؟ گلوکوز تحت عملیه چی؟ تحت عملیه، البته یادتان باشه اینجا انزایم ها، انزایم ها رول داره. تحت عملیه چی؟ گلایکولیز. گلایکولیز سیه چی جور میشه؟ پایرویک اسید جمع دو ای تی پی انرژی. درست است. خب دو ای تی پی انرژی، این انرژی زیاد نیست، برای فعالیت های ما شما کافی نیست، تنفس حجروی اینجا به پایان نرسیده، اما پایرویک اسید حاصل میشه که پایرویک اسید در خود انرژی زیاد را داره که باید باز هم تایم عملیه های دیگه قرار بگیره تا چکار شود؟ تا انرژی زیادی ازش آزاد شود. صحیح شد. بحث از این بیشتر پیش نمیبریم به خاطر که بحث های روزی بعدی میشه، بحث های دیگش باز انشاءالله در دوران کرپس ما شما گپ میزنیم. به صورت ما بحث جنبندی میکنیم. عنوان امروزی ما شما روی تنفس حجروی یا سیلولر ریسپایریشن است. سیلولر ریسپایریشن یا تنفس حجروی به اون او تنفس گفته میشه که حجرات موجودات زنده از مواد غذایی انرژی میسازه. انرژی به چه شکل؟ به شکلی
ATP رقمی که بیشتر تعریفش نوشته کرده بودم. خب تنفس حجروی هم در حجرات حیوانی صورت میگیره و هم در حجرات نباتی صورت میگیره، صحیح شد؟ اما فرقی که در تنفس بین حیوانات و نباتات وجود داره، تنفس در شش است. حیوانات توسط ششهای خود تنفس میکنه، اما نباتات شش نداره که توسط شش خود تنفس کنه، صحیح شد؟ به صورت عموم تنفس حجروی به دو دسته تقسیم میشه، یک تنفس حوازی، دوم تنفسی غیر حوازی، صحیح شد؟ تنفس حوازی خودش در حقیقت تنفس حجروی باشه که تایی سه مرحله صورت میگیره، که مرحله اول گلایکولیز، مرحله دوم دوران کربس یا کربس سایکل، مرحله سوم الکترون ترانسپورت چین یا زنجیر انتقال الکترون ها میباشه، که روزهای بعدی ما شما در رابطه با اونها بحث خواهد کردیم، درست است؟ خب من روی عملی گلایکولیز گفتیم، در عدم وجود اکسیژن در سایتوپلازم صورت میگیره، چون اینجا اکسیژن نیست، بنابراین مرحله تاریک هم میمریاد کرده. در این مرحله قندهای گلوکوز تحت انزایم، اینجا چون اکسیژن وجود نداره دیگه انزایم باید فعالیت بکنه، تحت عملی گلایکولیز پایریک اسید و دو ATP انرژی ساخته شد، که پایریک اسید از این باز تحت عملی دوران کربس و زنجیر انتقال الکترون ها میره تا اینکه انرژی زیاد چکار شوه؟ ساخته شوه. صحیح شد شاگردان عزیز؟ درس امروز به می اندازه بس است. من براتون کارخانگی میتونم، شما کارخانگی را باز حل میکنید. خب شاگردان عزیز ببینید، منبع اصلی برای حل سوالات ویدیو و متن کتاب است، اما اگر جزئیات بیشتر شما خواسته باشین، شما میتونین که از طریق اینترنت هم موضوعات بیشتر و بیشتر را و مفصلتر را در رابطه با این درس ها شما از اینترنت بگیرید، صحیح شد؟ کار خانگی. سوال اول، تنفسی حجروی را تعریف نمایید. سوال دوم، تنفس حجروی، تنفس حجروی به چند دسته تقسیم شده؟ و مراحل تنفس حوازی را نام بگیرید. سوال سوم، عملی گلایکولیز در کدام قسمت حجره صورت گرفته و طی این مرحله کدام مواد ساخته می شود؟ خب شاگرد عزیز، شما روی سه سوال بحث بکنین، در کل کوشش کنیم که یک بار با خود تحلیل بکنین، باز نتیجه تحلیل های خود در کتابچه ها بنویسید. باز هم میگم کتابچه کارخانگی هر مضمونتان جدا باشه، به خاطر که استاد در امتحان اینا را مورد ارزیابی قرار میده و برایتان نمره میده، صحیح شد؟ فراموش نبکنین که کرونا را جدی بگیرین، از خانه تا حدی که امکان بیرون نبراین و همچنان در کار خانه با اعضای فامیل و در کار خانگی با خواهرها و برادرای کوچکتان کمک بکنین. تا دیدار بعدی والله شما رو به الله پاک میسپارم. خدایا رو نگهدارتان.